موقع است میگه کافر کیه؟ کافر اینه که میگه خب خدا وجود ندارد. اینا چند تا داریم کره زمین تا دلت بخواد. کافر کسی که میگه معاد وجود ندارد. خب الان کلی آدم رو 2 میلیارد نفر رو زمین میگن معادی وجود نداره. بیشتر حتی باشه مشکلی داریم الزاما؟ نه به من چه؟ من میرم هر فرقو بهش میرسونم قبول کرد یا نگه به درک چیکارش کنم؟ به زور که نمیتونم دستشو بگیرم بگم نه تو باید اینو بپذیری. لا اکراه فی الدین. این یک نگاه ساده لوحانه سطحی و کودکانه به مفهوم کفر است و کافر. کافری نیست. کافر نمیگوید فقط خدا وجود ندارد، پیغمبر وجود ندارد. کافر میگوید خیلی چیزها این گونه که من میگویم باید باشد و این که این گونه میگویم باید باشد را به مرور زمان تبدیل به یک سیستم میکند و باید انجام بدهی و اگر انجام ندهی بیچاره‌ات میکند و در آن سیستم وقتی فراگیر بشود یک بچه مؤمن دیگر پیدا نخواهی کرد. یک بچه مؤمن دیگر پیدا نخواهی. چرا انقدر تأکید که حضرت نوح انقدر پیغمبری کرد؟ نمیفرمود 950 سال قبل طوفان به کجا برمیخورد؟ بعد قرآن دقت کردید نمیگه 950، میگه چی؟ میگه 1050 تا کم. میخواد عدد 1000 رو تو ذهن ما بکنه. میگه بعضی موقع امر الهی رسیدنش میزنه عدد به 1000. ناامید نشی. یه بنده داشتیم به اسم نوح، ناامید نشو. نوح به صبر معروفه در پیامبران. شما فقط ایوب رو میشناسید، نوح عجیبه. حضرت نوح میرفت تبلیغ، میگرفتن کتکش میزدن، میرفت کما. روایت داریم تفاصیل. 2 روز بیهوش بود، بیهوش میاد دوباره میرفت تبلیغ. کمتر کسی به اندازه حضرت نوح مسخره شده. تو روایت داریم بابا دست بچه‌شو میگیره میگفت بابا این پیرمرده رو میبینی؟ آره. این دیوونه است. بابام میگفت با این کار نداشته باشی، یادت باشه به بچت بگی. این حضرت نوح یک جا یه نوح دیگه میشه. یه خدایا یه دونه از اینا رو زمین زنده نوح کم آورده دیگه احتمالاً ها. نه اولوالعزمه، صاحب عزمه. نه شرایط فرق. یه خدایا که اگر اینا رو از رو زمین بر نداری، دقت کن، بچه‌ای دیگه به دنیا نمیاد، زاد و ولدی صورت نمیگیره، نسلی به وجود نمیاد الا یا فاجر یا کافر. ولا یله. این چرا؟ چون کافر زمان حضرت نوح به مرور زمان با آزمون و خطا داره سیستم خودشو میسازه. در اون انتها دیگه تبدیل شده به یه سیستم نسبتا کامل که گوش کن، قانون داره بچه‌ت رو بفرستی مدرسه، نفرستی مدرسه وگرنه زندانیت میکنه. قانون داره که این متون باید تو مدرسه تدریس بشه. بعد نوح میگه ببین خدایا پسر من و همسر من تو خونه خودم با اونا. میبینی یعنی چی؟ یعنی کفر دیگه به سیستم رسید. برای همین شما در زمان حضرت نوح اسم کافر ندارید. یعنی نمیگه این پادشاه جلوی نوح بود. برای موسی میگه فرعون. با چه اهمیت اسم فرعون رو نمیگفتی؟ یه بابایی بود اونجا. برای حضرت نوح یه سیستمی که بر دنیای نوح مسلط شد. فلذا چاره‌ای نیست، باید زمین کلاً پاکسازی بشه. چون سیستمشون رو مسلط کرد. کافر زمان حضرت نوح به مرور زمان با آزمون و خطا داره سیستم خودش رو میسازه. در اون انتها دیگه تبدیل شده به یه سیستم نسبتاً کامل که قانون داره بچه‌ت رو بفرستی مدرسه، نفرستی مدرسه وگرنه زندانی. قانون داره که این متون باید تو مدرسه تدریس بشه. این سیستم کفر ایناست. یه سند اسمش SDGs Sustainable Development Goals، اهداف توسعه پایدار. Life below water، از آب زندگی زیر آب. Life on land، هیچ با مرجان‌های کف دریا کار داره، با پرستایی که تا آسمون می‌پرن کار داره، از سما تا سمک، از هوا تا هود. یعنی سند 20 یک بخش از 17 تا بخش اینه. یعنی 2030 باید همه به این قانون تن بدن. یه بخش داره EBC Education، بخش آموزششه. تو اونجا میره چی میگه خانواده باید پایدار باشد. خدا پدرتون بیامرزه. کافرها مثل ما حرف میزنن. خب تعریف خانواده چیست؟ به هم رسیدن یک مرد و زن به هم، زن و زن به هم، مرد و مرد به هم. باید به رسمیت بشناسی. نشناسی تحریم.
نشناسی دادگاه های جهانی. کشتی تو بساز، دنیا رو کفر میگیره، همه رو سوار کشتی کن. کشتیه چیه؟ می قبلا بهت گفتم ان الحسین مصباح الهدی و سفینة النجات.